به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه برنگذرد. سلام و درود بر شما دوستان و همراهان عزیز. دوستان، باید این رو بدونید که مسئولیت مراقبت از شما اول از همه به عهده خود شماست. با دور کردن آدم‌های سمی از خودتون مراقبت کنید تا تعادل زندگیتون به هم نخوره، انرژیتون هدر نره و همین که بتونین توی زندگی آرامش بیشتری داشته باشید. توی این ویدیو میخوام در مورد آدم‌های سمی و یا تاکسیک صحبت کنم. یه سری آدم‌ها هستن که محیط کار و زندگی ما رو مسموم میکنند. گاهی حضور اینجور آدم‌ها در محیط کار و زندگی ما اجتناب ناپذیره. اینجا یک سوال مطرح میشه. واقعا باید با این آدم‌ها چه کار کرد؟ چه کار باید کرد که حداقل آسیب از طرف اینجور آدم‌ها متوجه ما بشه؟ اول بیاین راجع به چند ویژگی بارز آدم‌های سمی صحبت کنیم. آدم‌های سمی خودخواه و خودبینن و اصلاً توجهی به نیازهای اطرافیانشون ندارن. ممکنه یه آدم سمی مهربون و دوست داشتنی باشه، اما اغلب اوقات خواسته های خودش رو در اولویت قرار میده و خواسته های شما رو نادیده میگیره. آدم‌های سمی حسودند. حسادت یکی دیگه از ویژگی های آدم‌های سمی است. اون از موفقیت و پیشرفت شما در هر زمینه‌ای، چه مالی و چه تحصیلی، ناراحت میشن و فکر میکنن فقط خودشون لیاقت رسیدن به موفقیت رو دارن. آدم‌های سمی خیلی پرادعا هستند. اونا مبتلا به خودشیفتگی هن و خودشون رو بالاتر از بقیه میدونن و فکر میکنن که ستودنی هستن. آدم‌های سمی بدجنس و پرروان. آدم‌های سمی دوست دارن شما راکد و بی حرکت بمونید و در هر کاری که منجر به پیشرفت و موفقیت شما بشه تا بتونن سنگ اندازی میکنن. آدم‌های سمی بدبین و به شدت کنترلگر، انتقادگر و دروغگوان. اونا هیچ احترامی برای حریم شما قائل نیستند. این افراد مسئولیت کارهای خودشون رو به عهده نمیگیرن و همیشه تقصیرها رو گردن بقیه میندازن. میتونیم بگیم آدم‌های سمی خوناشام‌هایی هستن که میتونن تمام انرژی، انگیزه، روحیه و زمان ما رو از بین ببرن و ما رو به درون چاهی مملو از احساسات ناکافی بودن و ناامید بودن پرتاب کنند. اگر میخواید توی زندگی و کارتون موفق باشید، باید بتونین آدم‌های سمی رو حذف کنید یا حداقل اثرگذاری اونها رو کمتر کنید. ارتباط با این آدم‌ها به شدت آزاردهنده و خسته کننده است و در طولانی مدت باعث هدر رفتن بخش زیادی از انرژی شما میشه. آدم‌های سمی منتقدن. اونا از هدفهای شما حمایت نمی کنن و همیشه دنبال انتقاد کردن و پیدا کردن ایرادی در کار شما هستن. از اونجایی که آدم‌های سمی انرژی زیادی رو از ما میگیرن و احساساتی چون گناه، خشم و اضطراب رو به ما منتقل میکنن و باعث پایین اومدن عزت نفس ما میشن، باید بتونیم از اونا تا جایی که میشه فاصله بگیریم. اما اگر مجبور به ارتباط و تعامل با آدم‌های سمی هستیم، چاره چیه؟ اول برخورد قاطعانه. باید اینو بدونید که بحث و جدل با این آدم‌ها بیفایده است. باید محکم از حق خودتون دفاع کنید. مثلا بگی ممنونم که نگران من هستی، اما من به تصمیم خودم اطمینان دارم. انتقادهای همیشگی تو آزاردهنده است و از تو میخوام که دیگه تکرارش نکنی. دوم، در اولویت قرار دادن خودتون. به خودتون یادآوری کنید که انتقادهای همیشگی این اشخاص به خاطر اشکال در کارهای شما نیست، بلکه انعکاسی از مشکلات درونی خودشون هست. این نگاه باعث میشه کمتر از انتقادهای این افراد آسیب ببینید. بازخورد مثبت داشته باشید. اگر بازخورد مثبت نسبت به رفتار آدم‌های سمی داشته باشید، اون آدم‌ها خل سلاح میشن.
در مقابل هر انتقاد منفی که از شما میکنن، شما به یک نکته مثبت اشاره کنید. با این رفتار نشون میدید که نسبت به رفتار انتقادگر به شدت بی‌تفاوت هستید. این بی‌تفاوتی پنهانی در رفتار به شما قدرت میده. همینطور که گفتم، آدم سمی رو خل سلاح میکنه. در نتیجه دیگه نمیتونه این آدم با انتقادهاش و افکار منفیش روی احساسات شما و متقابلاً روی زندگی شما تأثیر بذاره. ممنونم که تا پایان این ویدیو همراه من بودی. امیدوارم این مطالب به دردتون خورده باشه. توی ویدیوی بعدی میخوام در مورد آدم‌های پارانوید صحبت کنم. اگر به این مبحث علاقه داری، میتونی کانال من رو سابسکرایب کنی و زنگوله رو فعال کنی تا در ویدیوی بعدی همراه من باشی. شادکام باشید.